की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। داری به چی نگاه میکنی؟ راستش دارم میبینم قراره ما دوتا به زودی توی این خونه حکومت کنیم نیلو. اون خونه یه کوچیکمون کجا و این خونه یه پادشاهی کجا؟ درست میگی. یه چیزی بگم نیلو، از بچگی وقتی میومدم تو این خونه اصلا دلم نمیخواست برگردم خونه. دوست داشتم همیشه همینجا بمونم. برای همینم خیلی سعی کردم خودم رو تو دل خاله جا کنم و فقط خودم میدونم. رضارم دیوونه خودت کردی. آخه بدون اون چطور میتونم تو این خونه حقی داشته باشم؟ وقتی هم قراره دوتا عروس تو این خونه بیاد، من تو گوش مامان خوندم و تو رو هم برای پسرخاله پیشنهاد دادم. حالا فکر کن اگه یه جاری دیگه داشتم چطوری حکومت میکردم؟ ما دوتا خواهر تو این خونه چه بریز و به پاشی بکنیم نیلو. تو عالم خودتی و من یه جای دیگه. راست شروین خیلی وقته حتی با هم حرفم نمیزنه. از این به بعد حرف میزنه. همه چی که قطعی شده. ولی ببین چی میگم، اون باید بفهمه که تو از این به بعدم هستی. چطوری؟ اصلا باید خونه باشه یا نه؟ الانم که خاله گفت رفته باشگاه. آیسان کجاست؟ اونجاست. آیسان سلام علیکم. صبح بخیر، عصر بخیر و شب بخیر. سلام، صبح بخیر، عصر بخیر، شب بخیر. انقدر سرت گرم عروسی داداشتی که حواست به من نیست. آره، الانم داریم کارای حنا بندونو میکنیم. من که مزاحمت نشدم نه؟ منتظر همچین مزاحمتی بودم. اصلا چقدر خوب میشد شروین اگه تو هم با خانوادت میمدی عروسی حامد. آره، ولی اول بذار باشون حرف بزنم. عجله کن، نکنه یهو یکی بیاد منو ببره ها. بی خود، کی جرأتشو داره؟ نگران نباش، زودی باشون حرف میزنم که دیر نشه. آها راستی، همین الان عکساتو برام بفرست، منتظرم. همین حالا. باشه. مراقب خودت باش. خدافظ. همش درست شد؟ آره آخرش. عجب مهمونایی اومدن امروز. چطوری؟ توپم. تو چطوری؟ بگو حال تو چطوره؟ من میرم داخل، شما هم با هم دیگه راحت باشین. خواهر چه باشعور شده. خواهر منه، معلومه که باشعوره. چطوری؟ وقتی میبینیم تازه احوالمو میپرسیم. ای بابا، این چند روز خیلی کار داشتم، میدونی که. بگو ببینم، خاله و شوهر خاله هم اومدن؟ آره. خب بگو. اون تو دارن از ازدواج ما حرف میزنن. خب خوشحالی؟
درسته خواهر، تو الانش هم خیلی منتظر موندیم. امروز تا تاریخ نامزدی و عروسی رو فیکس نکنیم نمیریم. دقیقاً. امروز جواب بلا رو ازتون میگیریم و بعد میریم. منم دقیقاً تو همین فکرم. برای همین به شما 2 زحمت دادم. به نظرم بیشتر از این نباید طولش بدیم. بله درسته. ماشاءالله درس نیروانای ما هم تموم شده. دیگه قضیه رضا و نیروانا رو قطعی کنیم. خواهر قولت که یادت نرفته، گفته بودی نیروانا و نیلو هر دوتاشون عروسات میشن. آره بابا یادمه. آخه مگه میشه یادم بره؟ خوبه دیگه، عروسی 4 تاشون رو با هم دیگه میگیریم. از این بهتر دیگه نمیشه. هم خیالمون از اون 2 دخترمون راحت میشه، هم شما دیگه مسئولیت 2 پسرتون رو ندارین. بعدم وقتی قراره شب عروسی یه جا برن دیگه برای چی عقب بندازی؟ این که واقعا معرکه میشه. تو یه روز 2 عروس خودم رو با هم میارم خونه خودم. این که درسته خواهر، ولی شما با شروین در مورد نیلو حرف زدی؟ اون که مشکلی نداره. نه آخه چه مشکلی میتونه داشته باشه؟ خیلی حرف منو گوش میده. اصلا محال روی حرف من حرف بیاره. پس خوبه دیگه، ناپلونی رو بیاره. آره حتما. میگم بچه ها کجان؟ صداشون کنین. تو خیلی خوشگلی، عین آب برا من صاف و زلالی. میدونی آیسان، من اصلا به خوب و بدت فکر نمی کنم. فقط وقتی عکساتو میبینم یا خودتو میبینم حس میکنم مال خودمی. خیلی خوب بلدی حرف بزنی نه؟ باور کن این حرفا رو از وقتی یاد گرفتم که تو اومدی تو زندگی آیسان. باشه دیگه برم، خیلی دیرم شده، مامانم همینجوری صدام میکنه. بگو داری با من حرف میزنی.
چی میگی شروین؟ حسابی کتک میخورم. باشه مراقب خودت باش. همه سر صبونه منتظرمن. باشه روز خوبی داشته باشی. خداحافظ. شروینم که سلام. خدا رو شکر که اومدین. خیلی خیلی خوش اومدین. چطور نمی اومدم؟ عروسی پسرته ها. از وقتی بهم گفتی پامو توی کفش کردم که حتما باید بیام. این پسرمه. سلام پسرم خوش اومدین. شما خاله صبایی داره؟ خاله از وقتی شما دعوتمون کردین مامانم تو خونه اینقدر جیغ و هوار کرده که هر طور شده باید این عروسی رو بریم. خب بایدم می اومدین. میدونی که ما چقدر با هم صمیمی بودیم. اینقدر خونه هم رفت آمد میکردیم که نپرس. ولی شما یه دفعه رفتین انگلیس و دور شدین. ولی همین که فهمیدم اومدی کروچی سری کارت فرستادم. موقتی نیومدیم، کلن برگشتیم خواهر. برای چی نگفتی؟ سورپرایز بود دیگه. هنوز این عادت سورپرایز کردن داری؟ راستی بقیه بچه‌هات کجان خواهر؟ من 2 بچه دارم. پسرمو که دیدی دومات شده اونجا نشسته. دخترم هم الان نشونت میدم. آیسان الان میام. شما ادامه بدین برمیگردم. این دخترم آیسانه. ماشاءالله خیلی دختر قشنگیه. اینم مرگمه، بهترین دوست من. اوه سلام، حالتون چطوره خاله؟ میدونین مامانم یادم از عکسای بچگیتون نشونم داده. این پسر من عارفه. سلام. آیسان دخترم، به گارسون بگو از خاله و عارف خوب پذیرایی کنه. الان میگم، یه لحظه. بیا عزیزم بیا. ببخشید. یه زحمت بکشین اینو بزنین رو میز اون طرفی لطفاً. عکس‌ها رو نفرستادی؟ صبر نداری؟ شما این من گارسون فرستادم اونجا. نه ممنون، چیزی نیاز نیست. فقط مامانم با خاله سرش گرم بود و منم تنهایی حوصله‌ام سر رفته بود و گفتم با شما حرف بزنم. البته اگه مشکلی نداره. نه برای چی باید اشکال داشته باشه؟ صحبت کنیم. در مورد خودتون بگین. شما چی کار میکنین؟ هنوز درس میخونین؟ نه فارغ التحصیل شدم. عالیه. دیگه چی کار میکنین؟ واقعا شرمنده باید این تماس رو جواب بدم. حتما. الو. بله. ای خدا، این هنابندورم که چقدر خستم کرده. معلوم نیست شب عروسی چه خبر بشه.
میدونی هر چیزی رو که تو بپوشی قشنگیش بیشتر میشه. عشق تو باعث شده مغرور بشم. راستش خیلی خوشحالم که بعد چند سال سبا رو دیدم. خوشحالم که شما رو خوشحال میبینم. واقعا خیلی خوشحالم. یه چیزی بگم، اینطوری فکر کن که با دیدن آیسانم گم شده یه چندین سالم تموم شده. دختر خوبیه. تو هم فکر کنم خوشت اومده. انتخاب شما مگه میتونه بد باشه؟ آره، راستشو بگو. قشنگ فهمیدی منظور من چیه نه؟ دارم فکر میکنم برم پیش سبا و آیسان و برات خواستگاریش کنم. نظرت چیه؟ دوستش داری؟ هرچی شما بگین. من هیچ وقت رو حرف شما حرفی نزدم. قبوله. پس تو هم پسندیدیش؟ آره. این آیسان خیلی نازه. باید حتما در مورد تو و اون با سبا حرف بزنم. فکر نمی کنم که مخالفتی داشته باشه. باشه. وای خدا، ببینین دختره چقدر میخوابه. ای بابا پاشو، صبح شده، خیلی وقت صبح شده. آیسان پاشو، بلند شو. مامان از بندون خیلی خستم. بعدن خستگی در کن، بلند شو. چی شده الان؟ آیسان کل فامیل پایین نشستن، آخه چی میگن که دختره یه ذره ادب نداره؟ ای خدا از دست فامیلات، اونا واقعا هیچ کار دیگه ای ندارن؟ ببین چی میگم، ما باید با همینا زندگی کنیم، نمیتونیم دور خودمون دیوار بکشیم. یه چیزی رو بهم بگو، اگه بهت بگن آیسان دختر بدیه تو باور میکنی؟ این حرفا رو نزن. من میدونم دخترم خیلی خوبه، برای همینم باباش، مامانش، داداشش براش جون میدن. اینم میدونم که هیچ وقت ما رو سرفکنده نمیکنه. الان حاضر میشم، زود میام. پاشو زود باش. دیگه راسته ببین چی میگم، اون گوشواره که برای عروسی گذاشته بودم پیدا نکردم. اون گوشوارم کجاست؟ اون شالمم پیدا نکردم. به به، همین که پاشدی یادت افتاد؟ بهم بگو با کی میخوای بری اصلا؟ این فامیلات باید به یه دردی بخورن دیگه. زود صداشون کن. انوشه، جمیله، زود بلند پایین. پاشین. وقت نداریم، کلی کار داریم. پاشین رخت خواباتون رو جمع کنین. بلند شین، زود باشین. دوشکاتون رو جمع کنین ببرین بیرون اتاقم. زود باشین دیگه. آفرین. چقدر خوابت میاد؟ شبا زودتر بخواب. خب منم زود بخوابم. دختر خواهر شما دوست داره تا صبح حرف بزنه مامان جون. نیروانا اینطوری نیست، تو خودت هی ازش حرف میکشی. من چقدر احمقم آخه. بعد نیروانا رو دارم پیش کی میگم؟ به شما. یه چیزی رو بهم بگید، اصلا بدیهای نیروانا به چشمتون میاد؟ چطور به چشم بیاد؟ دختر خواهرم خیلی خوبه. بله خوبه، اون آب میبره بدین لطفا. حالا چی شده؟ تو امروز اینقدر سرخیز شدی؟ قبل ساعت 1 چشات باز نمیشد. آخه خیلی گرسنم شده بود. ولی نگران نباش مامان، صبحانه‌مو که بخورم دوباره میرم. این شروین کجا مونده؟ دفترش داره دیر میشه، پاشم برم. حالا بذار دفترش هم دیر بشه، چه فرقی میکنه؟ بی خیال. تو که فقط همینو میگی. سلام به همگی. سلام عزیزم. کجایی بابا؟ مامان کلی نگران پسر لوسش شده. چرا نگران؟ این همینطوری یه چیزی میگه. تو صبحونتو بخور. مامان همین بسته، امروز 2 جلسه دارم، باید سری خودمو برسونم. شروین بشین آروم صبحونتو بخور. هر روز که میخورم، امروز یه ذره عجله دارم. دیشبم که دیر اومدی. آره، با یه دوستی به مشکل خورده بودم، بعد باشگاه رفتم اونجا. باشه خدافظ. دیروز فرح و آقا نصیر با دخترها اومده بودن اینجا.
یه دقیقه بگیر بشین، یه حرف مهمی دارم. خواهشاً شب که برگشتم حرف میزنی. گوش کن، حرفش به نفع خودته. اگه دیرم نشده بود حتما گوش میدادم. شب میبینمتون. خداحافظ پسرم، خداحافظ. خیلی مزه داد صبحانش. الان میرم دوباره راحت میخوابم. تو که به جز خوردن و خوابیدن کار دیگه ای نداری. یه ذره از شروین یاد بگیر. از وقتی بابات رفته همه یه کار و کاسبی رو داره میچرخونه. وقتی تو عین خیالت نیست، فردا که ازدواج کردی میخوای چی کار کنی؟ مامان، ازدواجم میکنم. بی خیال. سلام علیکم. صبح بخیر، عصر بخیر و شب بخیر. سلام، صبح بخیر، عصر بخیر و شب بخیر. روزت شروع شد؟ شروع شده. از صدات معلومه صبح خیلی خوبی داشتی. دقیقاً همینه. چرا که نه؟ ناسلامتی عروسی داداشته. خب تو هم می اومدی. دعوتم نکردی که. خودت گفتی اینطوری تنهایی خوب نیست. گفتی باید با خانواده بیای. جدی اینو گفته بودم؟ نه، دارم دروغ میگم دیگه. وقتی تو داری میگی حتما راست میگی دیگه. نکنه دروغ میگی. داری چی کار میکنی؟ میرم دفتر. خب معلومه. اگه آدمایی پرمشغله‌ای مثل تو نرن سر کار، پاکستان چطوری پیش بره؟ نه انگار از یه چیزی ناراحتی. چرا تیکه میندازی؟ چرا تیکه نندازم؟ خودت یه ذره فکر کن. برای من هیچ وقتی نداری. دفتر، بعد دفتر باشگاه، بعد باشگاه خونه. من این وسط کجام؟ هم الان هم دیروز این همه از عروسی واسه توضیح دادم. عکسای هن و بندون رو فرستادم، ولی هیچ تعریفی نکردی. همه مهمونای عروسی از من تعریف میکردن بجز تو. بعد چیکار کردم؟ فراموش کردم. بعد دوباره که گوشیمو چک کردم دیدم آقا پیام منو دیده ولی هنوز هیچ جوابی بهم نداده. با خودم گفتم حالا حتما سر شلوغه دیگه. بعد گفتم شب با حضرت عالی حرف میزنم. شبم که حرف زدیم آقا انقدر خسته بودن که بیشتر از من خوابشون میومد. موقع حرف زدنم خوابت برد. منم اصلا نفهمیدم. اصلا یه لحظه. بعدم میدونی هر چی که خودم تو مراسم هن و بندون با چشمام دیده بودم همه رو برات تعریف کردم. باشه بگو. ولی بازم فهمیدم اونی که دارم بهش میگم خوابش برده. برای همینم گوشیو قطع کردم. آیسان عزیزم دیروز خیلی خسته بودم. واسه همینم یهویی بیهوش شدم. دلم نمیخواد مزاحمت بشم. ناراحت شدی؟ ناراحت نیستم. از چی ناراحت بشم؟ این که ازت تعریف نکردم. اشکال نداره، گوشم ندادی. همه حرفاتو شنیدم. نه نشنیدی. نمیخوادم تعریف کنی. مامانم داره صدام میکنه، کار دارم. گوش کن. تو خیلی خوشگلی. عین آب برا من صاف و زلالی. میدونی آیسان من اصلاً به خوب و بدت فکر نمی کنم. فقط وقتی عکساتو میبینم یا خودتو میبینم حس میکنم مال خودمی. خیلی خوب بلدی حرف بزنی نه؟ باور کن این حرفا رو از وقتی یاد گرفتم که تو اومدی تو زندگیم آیسان. باشه دیگه برم، خیلی دیرم شده. مامانم همینجوری صدام میکنه. بگو داری با من حرف میزنی. چی میگی شروین؟ حسابی کتک میخورم. باشه مراقب خودت باش. همه سر صبونه منتظرمن. باشه روز خوبی داشته باشی. خداحافظ. شروینم که بابا از کی دارم دنبالتون میگردم. جان دخترم بگو بابا چی من باید برم خرید. باشه برو. چیه مگه؟ من خودم میبرمت. بابا تو امشب عروسیته، چطوری میخوای منو ببری؟ کار دیگه ای نداری؟ اصلا یه فکری دارم، سوئیچ ماشین خودتو به هم بده، خودم با انوشه اینا میرم خرید دیگه. اشتباه نکن، با این هیچ جا نرو. اینقدر میچرخونتت که خستت میکنه. شب عروسیته، باید سر حال باشی. خیلی بدم میاد که مامان اینقدر جلوی شماها ازم بد میگه. خستگی برای چی؟ من خودم میبرمت، ناراحت نباش. آقا داماد عزیز دل، امشب عروسیتونه، استراحت کنید. سوئیچ ماشین رو به هم بدین، هم کار شما رو میکنم هم کار خودم را میفته. باشه بابا، میدم. بفرما.
بگیرش. ممنون. بیا مشکل دخترم هم حل شد. آخه کدوم مشکل من حل شده؟ هنوزم مشکلی وجود داره؟ یعنی چه مشکلیه که فقط بابای من از پس حل کردنش بر بیاد ها؟ اوه بفرما دختر تازه روشن شده. چیه مگه من حالا چی خواستم؟ بابا آخه خرید کردن پول میخواد دیگه مگه نه؟ کسی که همینطوری مفتی چیزی نمیده. تا شما کارت تو بهم ندی آخه چطوری میتونم خرید کنم؟ بوده دیگه لطفاً بهم بده. باشه بیا بگیر دخترم. ممنون. قربونی بهترین بابای دنیا بشم من. راست میگم. بابای کارت میده، داداش سویچ میده. آفرین بازم خودتون دارین میبینین دیگه. میبینین مامان چقدر داره بهم تیکه میندازه. من کلا همین یه دونه خواهر رو دارم. اگه دستورای اینو گوش ندم مال کیو گوش بدم؟ حالا دیدی؟ اصلا نمیتونی جلوی اینا منو خراب کنی. اینا خیلی مهربونن. باشه من دیگه رفتم. جمیله، انوشه، زود بیاین. هم کارت گرفتم هم سویچو. تعارف نکن داداش، چایی بخور. بفرمایید. بودو. به منم بده پسرم. چایی بده. ممنون. متشکرم. سلام آقا. سلام علیکم. ببین ناهار رو لطفاً بیار تو اتاق. چشم آقا. بودو زود بیاین، خیلی دیر شده. موبایل من پیش کیه؟ پیش توه؟ آره بدش به من. وای بشین. یه کاری کن. من کیفمو جا گذاشتم، لطفاً برو بالا کیفمو بیار. ممنونت میشم. ببین انوشه، تو هم برو لباس مامانمو بیار زود. باشه زود بیاین، تو ماشین منتظرتون میشینم. الو، سلام علیکم. صبح بخیر، عصر بخیر و شب بخیر. به خانوما سلام. از صبح کجایی؟ نه زنگی نه پیامی. دلت برام تنگ نشده بود؟ خب خودت بهم زنگ میزدی. بابا من جلسه داشتم، همین الان تموم شد. بلافاصله به تو زنگ زدم. تو که کاری نداشتی میتونستی یه پیام بدی. کی گفته کار نداشتم؟ خیلی سرم شلوغه. آخه امشب عروسی داداشمه، الانم دارم میرم خرید. هر قدرم کار داشته باشی میدونی که نمیتونم بی محلی کردنتو تحمل کنم. باید یه زنگ بهم میزدی عزیزم. آره میدونم، ولی راستش یه چیزی رو نمیفهمم. آدم به این احساسی چطوری میتونه همچین شغلی داشته باشه؟ فقط در مورد تو احساساتیم. تو همه چی تعادل دارم. آره میدونم. باشه حالا من فعلا باید برم، خیلی کار دارم. الان فامیلام میان، خریدم باید برم. بعدم ببین شاید امشب دیر بشه، دارم میرم آرایشگاه. دلم میخواد هنوزم باید حرف بزنم، با هم صحبت کن. شروین چی داری میگی؟ بذار برم دیگه. بهت گفتم که باید برم خرید. قول میدم برگشتم باهات حرف بزنم. نه الان. خب تو هم میتونی با همون بیای خرید، همونجا با هم حرف میزنیم. داری امتحانم میکنی؟ برای چی امتحانت کنم؟ بذار برم دیگه، خیلی دیرم شده. باشه فامیلام هم دارن میان. باشه خدافظ. اونا کجا موندن؟ جمیله، انوشه، بیاین دیگه. خواهر، داری میگی نامزدی یا عروسی یکی باشه؟ حرف دل منو زدی. منم همینو میخواستم، ولی میترسیدم که بهت بگم یه وقت بدت بیاد. نمیفهمم چرا مثل غریبه ها حرف میزنی فرح؟ مگه با خواهر تعارف داری؟ قبل اینکه مادر شوهر دخترت بشم خواهر تو هم. آره این که از خواهر. پس من کارای عقدو بکنم دیگه. تو یا آقا نصیر مشکلی ندارین که؟ آره؟ با نصیر برای چی مشکل داشته باشه؟ اون خودش بشنوه بال در میاره. پس باشه خوبه. خواهر یه چیزی میخواستم بهت بگم. بگو تو با شروین حرف زدی دیگه؟ آره؟ قبول کرد عقد کنن؟ نه
مگه فرصت شده باهاش حرف بزنم؟ همش از این جلسه به اون جلسه است. امروز که اومد خونه حرف میزنم. مطمئنی قبول میکنه؟ این دیگه چه سوالیه میپرسی؟ آخه بچه‌های این دوره خودشون تصمیم میگیرن، برای همین. خودم میدونم، ولی تو نگران شروین من نباشون. خیلی پسر حرف گوش کنیه. رو حرف من اصلا حرف نمیزنه. با همونی هم ازدواج میکنه که من بخوام. آره اینو میدونم. پس ما کارمونو بکنیم. تازه یه چیزی، هم نامزدی و هم عروسی باید تو خونه من باشه. آره چرا که نه، هرچی تو بخوای. باشه دیگه. خداحافظ. باشه خداحافظ. اینجا چی کار میکنی؟ به خاطر تو اینجا. اینو میبریمش. نه ببین چی میگم، دخترها با هم اومدن، اگه وقت تو رو اینجا ببینن چی؟ خب چه اشکالی داره، بذار ببیننم. نه اصلا نمیشه، از اینجا برو. من جایی نمیرم، صبحونه هم نخوردم، به مامانم گفتم بیرون میخورم، زود باش. شروین واقعا فکر نمیکردم بیای. آخه برای چی اومدی اینجا؟ مگه باید از تو اجازه میگرفتم؟ آقا این چقدر شد؟ شروین نکن خواهش میکنم. آقا خدمت شما. شروین اونا هم اینجا. تا بخوام برسم با یه بشکن رفتیم. بیا هیچ کس نیست. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.